اصل اولی در هر چیزی جوازه، حرمت، وجوب، این دوتا دلیل معتبر میخواد. فقط چیزی که از نسبت به تغییر جنسیت به نظر میرسه ارتکاز متدینین، ارتکاز متشرعه که کبراش اجماعیه، شبهه‌ای هم درش نیست. شما یه فقیه فکر میکنم پیدا نمی کنید که در کبرای ارتکاز اشکال کرده باشه، فقط بحث سر صغراست و ظاهرا صغرا در اینجا هست، لحالا جایز نیست. یعنی اجمال استدلال و بحثشه.